لطفی که در حق من شد و اون اتفاق خوشایندی که برای من افتاد، متقابلا دلم میخواد که برای بقیه هم این اتفاق خوشایند بیفته. بهش گفتم که برو این مادر رو روایت کن که از دل این مادر این شهید اومده و اون باغبونه رو روایت کن. قهرمان این خونه و این قصه این مادره. وقتی یک کمی از اوضاع و احوال حاج خانم برای من تعریف کردن و اتفاقاتی که از سر گذرونده بودن، واقعا یک دریایی بود و من علاوه بر تردید هراس داشتم از نزدیک شدن به این دریا. گفتم اصلا نمیخوایم بنویسی، ننویس، فقط میخوام من یه خدمتی به تو کرده باشم، یه خانم رو بهت معرفی کنم، برو باش هم نفس شو، به درد دنیا و آخرتت میخوره. به دوستانم میگم که کتاب رو نخونیم، بیایید با من بریم و حاج خانم رو ببینیم. من با یه مادری برخورد کردم که میبینید تو انقلاب نقش داره، بعد میاد تو جنگ میشه، شوهرش رو میفرسته جبهه، پسرش رو میفرسته جبهه، بعدش میاد پشتیبانی جنگ شروع میکنه کار میکنه و بعد پسرش شهید میشه، خودش تشییع میکنه، خودش دفنش میکنه و خودش بالا سر قبر میسته، دستشو به دعا بلند میکنه، گریه نمیکنه و همینطور بیایم تا بعد از جنگش که جهاد تو وجود این مادر جاری و ساریه. در هر اتفاقی خودش رو مسئول میدونه و منتظر فراهم شدن شرایط نمیمونه، بلکه شرایط رو میسازه برای اینکه بخواد فعالیت بکنه و کار انجام بده. تو قصه کمک رسانی به هم نوعان و مواسات و این قصه، تو هر صحنه‌ای که می‌بینیم، حتی شما تو راهیان نور که می‌بینیم این حاج خانم رد پایی داره، تو راهیان نور قدم گذاشته، می‌بینیم که حاج خانم یه پرچمی رو تو هر اتفاقی بلند میکنه و اتفاقا یک عده از خانم‌ها و چه بسا حتی آقایون پشت سر ایشون راه میافتن و کار رو انجام میدن و به ثمر میرسونن. درسته شهدا گلن، ولی ما باید بریم سراغ باغبونی که این گل‌ها رو پرورش دادن.